شفاف سازی کلیه امورات مسلمانان جهان، تصمیمی با نصب در محل و خدمات پس از فرود. عقدة الاسلام و المشرکین شفاف روانگردان، مؤلف کتاب وزین لوازم تحریر در خارج. بر طبل شادانه بکو، پیروز و مردانه بکو، برخیز و پرچم را ببر، بر سر در خانه بکو، بر طبل شادانه بکو. بر ضمن تبریک این حماسه که به هر صورت ما سال یه بار باید بزنیم لبالوچه مربی کره رو اینجوری کنیم، اما در یک حماسه دیگر در انتخابات شکوهمند شورای شهر تهران حسین رضازاده نفر چهارم شد. حالا من چند ضربه مثلا میگم شما کاملش کنیم. حاضرین؟ بله بله. یه سوزن، سوزن یه متری باشه دو متری سوزن به خودت بزن، پنج تا به دوستت که گفتن دیگه ایشون میره شورای شهر دیگه مشکلات هم همه رو یا ابیالفضل میگه بلند میکنه همه مشکلات رو، اونور که یه سری هم مشکلات با کلید حل شد، اینور هم دیگه مشکلات رو میزنه رو وزنه بالا دیگه به هر صورت حدی از سواد و توانایی و معلومات و مدیریت سابقه داره یارو، یعنی بگن یه شونه تخم مرغ مثلا در روز میخورده این، خب کجا بره شورای شهر دیگه که نصف هنرپیشه‌های سینما و فوتبالیستا و اینا و کشتیگیرا مخصوصا همه جمع شده من برن شورای شهر، که الان این شکلی دیگه به ثمر رسید. اما میرسیم به بخش آشپزی برنامه این هفته. محمد باقر علیه السلام یه شیرینی درست کردن، اسمش شیرینی مصفا بوده. ای کاش بینندگان ما الان قلم و کاغذ داشتن این طریقه درست کردن شیرینی رو می‌نوشتن. بله بله. حالا اگه میتونن اینو بنویسن یادداشت کنن، موادی که برای این شیرینی لازمه، اسم شیرینی مصفاست، دو پیمانه زیرکیه، یه پیمانه هم خود رو به غفلت زدنه. بله، که در همین کتاب وزین لوازم و تحریر هم اومده ایشون یک علاقه عجیبی هم به شیرینی نارگیلی داشتن، میگفتن لطفا کاغذ قلم اگر دستتون یادداشت بفرمایید، گفتن دو پیمانه تیزبازی و یک پیاله دودر بازی اینا رو اضافه بکنید به هم، مخصوصا اینجا اومده که روایت هست که به شیرینی گوشه فیل هم خیلی علاقمند بودن حضرت و همش درست میکردن با یه شیرینی کشمشی و اینا هم بلد بودن. در این رابطه یکی از مسلمانان جهان یه روز رد میشد، حضرت تردد میفرمود، پرسیدن گفتن شما احیانا زرش پل و مرغ هم بلدی؟ گفت نخیر، این تخصص جد بزرگوارم بود، ما فقط نیمرو بلدیم، با شیرینی گوشه فیل و اینجور چیزا بلدیم. گفتم وقت جد شما زرش پل و مرغ؟ میگفت اون تخصصش البته سیرابی بود، بار میذاش صبح پا میشدیم دیگه حضرت میشست میزد به بدن، اما این شکلی شد. بعد پرسیدن گفتن دیگه تاس کباب، بعد ماکارونی درست میکرد حضرت، که یعنی اصلا که اینا همه فرمولش اومده، گفته که تیزبازی، دودر بازی و خود را به خریت زدن، اینها فرمول هایی هست که اتفاقا غذا را هم خوشمزه میکنه. درست کردنش همین بوده که امام محمد باقر همینجوری درست کرد، این غذاها رو با هم دیگه ترکیب کرد. موادی که تو زندگی لازم برای شیرین شدن زندگی چی لازمه؟ زیرکی لازمه. اینو گفته دو پیمانه باشه آقا فرمودن، بعد یک پیمانه هم خود را به غفلت زدن. در همین رابطه تعدادی از مسلمانان جهان سوال داشتن که ما از همکارانمون، بله خواهش قطعش کن دیگه، قطعش کن الان. سلام علیکم، خواهش میکنم برنامه آشپزی کاغذ و قلم فقط جلو است. بله بله، برای شیرین کردن زندگی شکر بریزین هم بزنید، خواهش میکنم. بله بله، تیزبازی بکنید. شما تو باقال قاطق اگه دو در بازی یک پیاله یک پیمونه اضافه، حضرت اضافه کرد شد، یعنی زندگی شیرین شد تمیز. بله بله، عجب. نه تاس کباب عرض کرد، شما یه کار دیگه ای کن، اگه دم دستت نیست کاغذ و قلم بردار
یه تن ماهی بگیر با دو پیمونه دو در بازی و خود را به همون خریت زدن در زندگی خیلی شیرین میکنه. حضرت بابا همینجوری زندگی شیرین میشد صبح تا شب اینا. بله بله، نه کلاس آشپزی اون موقع نبود، تلویزیون این چیزا نبود، کلاس آشپزی ایشون حضرت بله خصوصی گاهی درس میدادن. اون عرض کردم تخصص جدشون، ایشون سه جور سبزی پلو درست میکرد، باقالی پلو هم درست میکرد. بعد بله نه ما دیگه اسهال ما نشیدیم، مالا کس شده بود، ما فقط میگفتن زندگی شیرین. بعضی هم ترش میخورن، میگه نه حضرت میگفتن بعضی ها ترش میخورن بعضی ها شیرین. اون بستگی داره که اون پیمونه دو در بازی چقدر باشه، سرخالی گرفتی یا سرپر. بر شما حالا برو علل حساب یه نیمروی بزن آبدوخیار. والا ما تو تخصص هیچ کدوم از حضرت ها آبدوخیار ندیدیم، فرمایشاتشون آبدوخیاری بودا ولی آبدوخیار ما ندیدیم جایی نوشته باشن. شما کاغذ و قلم علی آبدوخیار رو من خودم بهت میگم، یه سطل آب میریزی تو ماست، بعد بر با عرق که نگفتن. اول در مورد عرق فرمایشات دیگه هم داریم ها. به حضرت پپاس عرق خوره اروپایی کنی که ما عرق میکنیم نمیکنن، اونا یه گلس کچلو میکنن، اما ای تو ایران یه چالیسه اگر عرق میکنن وقت میکنن تو چشتون در بید، عرق خوری همونم مثل آدم نیست. بله که شکر خدا این برادرای بزرگوار در مورد هرچی اگه تخصص نداشته باشن، تخصص که یعنی دارن اینا، همین فارغ التحصیل که میشن تخصص اگه نداشته باشی اصلا اینو بهت نمیدن در هیچی، ولی تخصص نداشته باشی دود و عرق و اینا تفول کامل یارو 4 لیتری رو میشناسه. ساقیه یکم دیگه ادامه میداد قشنگ اروپایی ها چیه یه پیاله میزنه بالا، اونم 20 دقیقه نگاه میکنه اینو بزا وسط عرق رو بشینیم با همین آبدوخیار که این دوست عزیزمون کاغذ قلم آورده بودن که زندگی هم شیرین میشه. منطقه فقط ربطی به این حرفا نداره، یه چیز دیگه گفتن اینجا که تیم ملی رفته برزیل، ما امیدواریم که تا زمانی که تیم ملی به برزیل برسه این مسئولین دولت جدید کلید امید تدبیر اینجور چیزا عوض بشن، که در برزیل گفتن اون وقت تو استخرها یه مقداری مشکل تفاوت فرهنگی اینا چیزی پیش نیاد. ما برای فوتبال رفتیم و اون که دیپلمات بود که میرن استخر آبتنی میکنن، گفتن که اینم از طریق این تریبون اعلام بکنیم که ما عرض میکنیم نخیر شما خیالتون راحت بشه برای فوتبال میریم دیگه. و سلام و علی من تبع الهدا.